آقا این عطسه کردن یا بک زدن موتور چی هست و چرا توی ماشینمون اتفاق میفته؟ دوستان توی این ویدیو 3 علت اصلی عطسه کردن انجین ماشین رو خدمتتون عرض می‌کنیم. پس افتخار بدید در ادامه با ما همراه باشید. خیلی مخلص. عرض سلام و عرض ادب، خیلی خوش اومدید به کانال برای خودروحاجیان. دوستان این مشکل یا پدیده بک زدن یا عطسه کردن موتور و ماشین زمانی توی خودروی شما به وجود میاد که سوخت یا بنزینی که توی محفظه احتراق قرار داره قبل از اینکه سوپاپ هوا بسته بشه مشتعل میشه و شعله حاصل از اون میاد وارد منیفولد هوا، دریچه گاز و هواکش موتور میشه و یک صدای شبیه به انفجار کوچیک یا ترقه از خودش تولید میکنه. بسته به نوع ماشینتون بک زدن صداهای متفاوتی ایجاد میکنه. توی بعضی از ماشین‌ها از اگزوست طلوق میکنه، توی بعضی از ماشین‌ها از دریچه هوا و فیلتر هوا طلوق میکنه. معمولاً بک زدن یا عطسه کردن زمانی توی ماشین به وجود میاد که شما میخواید شتاب بگیرید و پاتون رو روی پدال گاز گذاشتید و میخواید پدال گاز رو فشار بدید. اگر موتور ماشینتون در زمان فشار دادن پدال گاز یا در زمان شتابگیری صدای تاق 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 از خودش داد، احتمالاً موتور ماشینتون بک میزنه یا داره عطسه میکنه. برای اینکه این بک زدن یا عطسه کردن رو بهتر خدمتتون توضیح بدیم، با هم بریم روی موتور ماشین. هدف ما تو این کانال اینه که هزینه‌های ماشین شما رو پایین بیاریم. پس اگر اتفاقی ما رو می‌بینید لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگر ویدیوهامون براتون مفیده با لایک ما انرژی و انگیزه میدید. وقتتون رو نگیرم، بریم سراغ پدیده عطسه کردن و دلایل مهم اون. خیلی مخلصیم. عطسه کردن چیه؟ عطسه کردن اینو ببینید. ممکنه شما دوست عزیز بپرسید این بک زدن یا عطسه کردن با همون ناک زدن یکیه؟ نه دوستان، ناک زدن و بک زدن دو تا ایراد مجزا و جدای از هم هستن. ناک زدن به معنای سوخته شدن بنزین داخل محفظه احتراق در زمان نامناسب هست، ولی بک زدن به معنای سوخته شدن بنزین خارج از محفظه احتراق و در مکان نامناسب هست. معمولا دلایل ناک زدن موتور کیفیت پایین بنزین و پایین بودن اکتان سوخت، همچنین تایم نبودن زمان جرقه زنی، نرم افزار ECU و یا دوده گرفتن محفظه احتراق و سرسیلن و سوپاپ هاست. ولی دلایل بک زدن یا عطسه کردن موتور رو در ادامه خدمتتون عرض می‌کنیم. دوستان اولین علت عطسه کردن موتور مخصوصا توی موتورهای دوگانه سوز، دوگانه دستی که به اصطلاح به صورت کارگاهی دوگانه سوز شدن، وجود ایراد توی شمع و وایر شمع و ایراد توی مکانیزم جرقه زنی ماشین شماست. اینجا رو می‌بینید، این خطایی که می‌بینید روی شمع افتاده، این به خاطر گشاد بودن و خرابی وایر شمع‌ها به وجود میاد. پس اولین علت یا مهمترین علت عطسه کردن موتور ماشین وجود ایراد توی وایر شمع و شمع‌های ماشینتون است. رفقا درسته که یکی از اصلی ترین دلایل بک زدن یا عطسه کردن موتور ماشین ما وجود ایراد توی مکانیزم جرقه زنی و خرابی شمع یا وایر شمع هاست، ولی گاهن پیش میاد که موتور ماشین شما شمع و وایر سالمی داره، ولی موقع گاز دادن میبینید که بک میزنه یا موتور عطسه میکنه. وجود ایراد توی سنسور دریچه گاز هم میتونه باعث عطسه کردن موتور ماشین ما بشه. دومین علت یا شاید بگیم یک علت مهم عطسه کردن موتور ماشین به هم ریخته شدن نسبت سوخت یا هواست. به این صورت که اگر سنسور دریچه گاز ماشینتون خراب باشه و اطلاعات درست یا سیگنال درست به ECU گزارش نده، باعث میشه که اون نسبت استوکیومتری که قبلا خدمتتون عرض کردم 1:15 به هم بریزه و در نتیجه ماشینتون دچار عطسه زدن بشه. الان این ماشین رو ببینید، ما میایم توی پارامتر دریچه گازش. الان رفقا این ماشین رو ببینید، این ماشین خب همونطور که دیدید عطسه میکنه. زاویه دریچه گاز رو زده 7، ولتاژ دریچه گاز رو زده 117. بعضا حتی داشتیم که سنسور دریچه گازهایی که ولتاژ دریچه گاز رو در حالت سلو 1100 تا 1200 هم میزدن و ماشین عطسه میزد. پس باید به پارامتر دریچه گاز دقت کنید. الان ما می‌بینیم دریچه گاز، یه دونه سنسور دریچه گاز نو روی این ماشین نصب می‌کنیم.
خب رفقا، ما این سنسور دریچه گاز این ماشین رو عوض کردیم و یک سنسور سالم روی ماشین نصب کردیم. همونطور که میبینید اینجا تشریف بیارید. همونطور که میبینید پارامتر دریچه گازمون الان اومد توی حد استاندارد خودش. زاویه شد 0، ولتاژ دریچه گاز هم شد 706. حالا تست میکنیم که آیا مشکل عطسه کردن موتور رفع شده یا بازم عطسه میکنه. رفقا الان گاز خوردن ماشین رو ببینید. ببینید که دیگه بک نمیزنه. یه دونه پیچ استپرش هم نیست. باید اینم ببندیم روش. توی این ماشین توی این مورد خاص ایراد به خاطر سنسور دریچه گاز بود، ولی شما گاهن ممکنه شما توی ماشینتون سنسور دریچه گاز هم سالم باشه، شم و وایر ماشینتون هم سالم باشن و مشکلی نداشته باشن، ولی کماکان ماشینتون عطسه کنه یا بک بزنه. دوستان، سومین علت که باعث میشه ماشینتون دچار عطسه زدن بشه ایراد توی تایمینگ ماشین و یا ایراد توی واشر سرسیلند ماشینه. اگر میل سوپاپ ماشین ایراد داشته باشه، واشر سرسیلند ایراد داشته باشه و یا تایمینگ ماشین، تصمیم تایم ماشینتون لب پرونده باشه و انجین از حالت تایم خارج شده باشه، هم باعث میشه که موتور ماشینتون دچار عطسه کردن بشه. پس اگر موتور ماشینتون عطسه میکنه یا بک میزنه، باید این سه مورد رو روی موتور ماشینتون بررسی کنید. اول شم و وایر، دوم سنسور دریچه گاز و سوم تایمینگ موتور ماشین. رفقا، هر دو مشکل ناک زدن یا عطسه کردن و بک زدن یا بک فایر برای موتور ماشین ما نقش مخربی دارن و بعد از مدتی میتونن خرج موتوری روی دست ما بذارن و باید نسبت به رفع ایراد سریعا اقدام کنیم. دوستان، بهتون پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید. توی این ویدیو ما راحت ترین راه تست صفحه کلاژ رو خدمتتون عرض کردیم که خودتون راحت بتونید تشخیص بدید صفحه کلاژ ماشینتون خراب شده، تموم شده یا سالمه. هدف ما تو این کانال اینه که هزینه‌های تعمیر نگهداری ماشین شما رو پایین بیاریم. پس اگر اتفاقی ما رو می‌بینید، لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگر ویدیوهامون براتون مفیده با لایک به ما انرژی و انگیزه میدید. ویدیوهای ما رو توی گروه‌های خانوادگی و دوستانتون ارسال کنید تا این عزیزان هم ببینن و هزینه‌های ماشینشون پایین بیاد. ان شاءالله هر جای دنیا هستید شاد و پیروز باشید. تو راه نمونید. دمتون گرم. ماشین من اصلا جون نداره راه بره. هرچی گازش میدیم گاز میخوره ولی شتاب نمیگیره. مشکلش کجاست؟ شتاب نداشتن یا زور نداشتن ماشین میتونه دلایل زیادی داشته باشه که توی این ویدیو یک علت اصلیشو با هم بررسی میکنیم.